اوه خیلی güzel olmuş. Maşallah. گل کلمه رنده کردیم. یه کمی هم شوید خوش شده. Hello my friends. سلام اعزای دل، امیدوارم حال همگیتون خوب باشه. خب امروز میخوایم که با هم دیگه کوکوی گل کلم جور کنیم. تا آخر ویدیو ما همراه باشین. دوستای عزیز لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره. ما را حمایت کنید. تشکر از همگی شما. خب موادی که اینجا آماده کردیم، گل کلم رنده کردیم. یک دانه سوزنی رنده شده، سیر، پیاز و هویج و بستگی داره که چند خمر میخوایم داخلش بندازیم، 3 تا خمر یا 4 تا خمر و دیگه بستگی داره. و یک کمی هم آرد که اگر کوکو موادش خیلی شل شد آرد هم میتونیم آخرش اضافه کنیم. بریم ادامه ماجرا. Let's go. حالا یکی یکی با هم دیگه مواد با هم دیگه گرد میکنیم. سیب زمینی رنده شده، پیاز، هویج، سیر. و تخم مرغ. یه کمی هم شوید خوش شده چون که خوشتر میشه کوکو، مزه برد خمر نمیگیره، طعم برد خمر یعنی. خب حالا ادویار دیگه خودتون بسته به سلیقه خودتون میتونید اضافه کنید. زردچوبه، فلفل قرمز، پول بیبر، پودر زیره و آخر یک کمی فلفل سیاه. نمک هم که دیگه چشمی. الان اینا رو باید چی با هم دیگه مخلوط کنیم. عزیزای دل، باید اینجوری خوب مخلوط شد. آردم اگه مواد خیلی شل شد آردم میریزم. اوه خیلی güzel olmuş. Maşallah. Peki. Ortaya